دوستای عزیزم، صبح زیبای پاییزیتون بخیر، شادی باشه. مرتضی هستم، اومدیم این ولاگ براتون بگیریم. رانندگی از خمام به خشک بیجار، دشت نشا و کوچه اصفهان. امروز هم شنبه 8 آذر ماه، ساعت 8:25 صبح. قصد داریم امروز بریم دشت نشا شنبه بازار رو فیلم بگیریم. قبلا یه ولاگ رانندگی براتون گرفتم، درست کردم، زیاد کامل نیست. الان تو شهر خمام هستیم. این مرکز شهر خمامه. میگه خمام من براتون فیلم بگیرم، چون این فردی که میره به طرف دشت نشا تقریبا بعد از این بولواره. ما میریم انتهای شهر دور میزنیم به افتخار دوستان خمامی ما. جاده که باید بریم تقریبا از همین بره. مرسی راهنما سر صبح. شهر خمام شهر آب میوه‌های خوشمزه، اسکمو یا اسم یختر بهشتای سنتی. تنوع اینجا خیلی زیاده. خمام یک شنبه بازار داره. یک شنبه بازارش یه بخشش اینجاست که تا غروبه، یه بخشش هم از جایی که ولاگ شروع شد تقریبا یکم عقب‌ترش. فکر کنم اسمش دادگستری باید باشه، اون کمربندی حساب میشه. تو پلیلیست شهر خمام لینک پلیلیست رو براتون این پایین میذارم. دوست داشتین یک شنبه بازارش رو نگاه کنید. این یک شنبه بازار خیلی قشنگی هم داره. شهر خمام هم که توی جاده بین رشت و انزلیه. چیز خاصی نبود دوستان، گوشی ما افتاد. همه چی تحت کنترله. این بر میره سمت یا تو دهنمون. من داریم میاد، من نمیدونم چه قوانینه واسه چی و قانون گذاشته، اما حق تقدم باید رعایت بشه. همینجوری خرکیه. بعد میگه چرا عصبانی، چه فرمون. این یک شنبه بازارش گفتم تا غروبه اینجاست. من نمیدونم چرا دارم بساط میکنم. یاج خانم دیدم داشت تروب میفرد. دقیقا همینجاست. یک شنبه بازاری که تا غروبه. بخش تا ظهرش که همون تقریبا انتهای شهر. ما دور برگردون رو برمیگردیم از اون سمت. این سمت بخوای بری سمت دشت نشا باید برید دور برگردون بعدی که جاده انزلی به رشت دور بزنی، خورد طولانی تر میشه. ما همینجا دور میزنیم. مرسی که راه آزاده نگاد میدین به دوستان. زبون مو داره. یه آقای دیروز کامنت گذاشته بود، من صبح بلند شدم دیدم نوشته بود برو کنار بذار برن دیگه، لاین چپ رو چرا اشغال کردی؟ اولا من لاین چپ رو در صورت اشغال میکنم که فیلم برداری نمی کنم، چون دارم فیلم میگیرم سرعت 7-8 تا میرم. دوما شما تا آخر فیلم رو نگاه کنی، جاده انزلی به رشت تا آخر این کسی از دست راست من سبقت میگیره، کسی به من بوق میزنه، کسی میاد جلوی من ترمز میزنه که مثلا شاکی باشه. من تو آینه نگاه میکنم، اگه ماشین پشت سرم نباشه اولا که معمولا این لاین نمیرم. بخوام ولاگ بگیرم همش این لاینم، چون میخوام آروم برم صحبت کنم. اون لاین باشم معمولا حرفا یادم میره.
او من آینه رو من نگاه میکنم چند لحظه اگه ماشین داشته باشه با سرعت بالاتر از من بیاد بهم نزدیک میشه سعی کنم کنار وایسم بره ازم راه نخواد راه داشته باشم. برام جای تعجب بود کامنت. ما باید خیابون بعدی رو بریم راست خیابون امام خمینیه این خیابون. دوستان راهنما استفاده کنین. آینه راهنما اینا رو شرکت گذاشته طراح گذاشته برای استفاده کردن بعداً به دردتون نمیخوره. الان باید استفاده کنید توشه آخرت نیست با خودتون سالم ببرید. لامپ هم دوتا کم 80 تومن هم نمیشه تعویضش سالیان سال هم کار. تغذیه میخوره واسه رو. مرسی راهنما. هم داره ما موبایل شما کلا رانندگی تو ایران خیلی خنده داره. فاجعه. اون فرید داشتم میگفتم بهتون راه رفت یادم رفت اون به سمت خونه درختی ها میخورد. خونه درختی های خمام سرچ کنین میاد پلیلیست شهر خمام هم هست. خونه درختی های خمام. ما اینجا باید بریم دور برگردون رو برگردیم بریم به سمت خشک بیجار و لشتنشاه. این وضعیت جاده. اینجا الان من برم خلافه داریم فرهنگ سازی میکنیم. نکنین این کار برین یه جا گیر یکی بهتون بزنه باید هم جریمه بدین هم ماشین تو داغوش ارزش نداری دور برگردون. با ذخیره این تایم به هیچ جا نمیرسید. اگه قرار بود برسه بقیه رسیده بودن. نهایت از اینجا تا اونجا 3 دقیقه است اگه اشتباه نکنم. می‌بینی همه دارن دور میزنن.
جاده اصلی تو مسیر قرار گرفتیم. شیطان لعنت. بریم به سمت خشک بیجار. بازار خشک بیجار تو پنجشنبه است. من بلاک قبلا گرفتم. یه رانندگی از رشت‌نشا به خشک بیجار رو رشتم گرفتم اگه اشتباه نکنم، مال عید نوروز بود اشتباه نکنم. این میدونی که مستقیم میره به سمت ما تو جاده رشت انزلی هستیم. میبینید دست چپ همامه، دست راست میره آستانه و خشک بیجار. ما دست راست بود مستقیم هم که میره انزلی و منطقه آزاد و 450 گاز داره میره بیر جلوی منو بگیره. مثلا اگه من این قسمی من نبود که مثلا واقعا نمیدونم کله بعضیا به جای مغز چیه است. نه راهنمایی نه آینه ای تو کلش تو گوشی، کلش پایین میکنه نه آینه میبینی یا نه. بازار خشک بیجار پنجشنبه است. یه بازار قشنگی داره. بازار لشت‌نشا شنبه و سه شنبه است. بازار لشت‌نشا به قول نسل زد وایب خوبی به ما میده، حال هوای خوبی به آدم میده. من نمیدونم خیلی بازار رو دوست دارم به نسبت بازارهای دیگه. تو شنبه مثلا بازار ماسال هست، بازار انزلی هست، شنبه بازار اون سمتی لنگرود شنبه بازار داره. یه شنبه بازار دیگه من نمیشناسم، حضور ذهن ندارم. به نسبت اونا خب کوچیک‌تره، نه کوچیک ها، به نسبت اونا کوچیک‌تره. ولی یه وایب خوبی با آدم میده، خیلی جو باحالی داره. بازارش هم تا غروبه، ساعت 12:30 تقریبا نیمه تعطیل میشه. سیرا میرم نهار استراحت، 4 به بعد شروع میشه. این جاده هم یکی از خطرناک‌ترین جاده‌های گیلانه. اگه میای یه خورده مراقب باشید، چون بولوار نداره. معمولا جاده‌ای که بولوار نداره توش سگ هم صاحب نداره، هر کی واسه سرقت میگیره. ما داریم 60 تا میریم، سرعت زیاد نیست، عجله هم نداریم، دیر هم نکردیم. تا 8:38 در کل خواستم بگم دوست عزیز نگاه کن، من سمت راست دارم میرم. نگاه کردم یه ماشین داره نزدیک هم میشه، یه دنایی هست خود عجله هم داره، راست میرم اون بره. من آینه چشم همش با آینه هست، امکان نداره آینه رو نگاه نکنم. تو رانندگی عادت ندارم گوشی دستم بگیرم. روستای برمچه که اشتباه نکنم. من یه اشتباهی کرده بودم توی توضیحاتی، گفته بودم لشت‌نشا جزء خشک بیجاره، در صورتی که خشک بیجار یه شهرستانیه، یه شهریه، یه بخشیه، شهر بخش. ببینید توضیحش خیلی جالبه، همش باید بگم. مجموعه چند تا روستا و یه شهر رو میگم بخش. دوباره بگم، من مجموعه یه شهر و چند تا روستا رو میگم بخش، مجموعه چند تا بخش رو میگن شهرستان. شهرستان رشت شامل بخش خود رشت، مرکزی رشت، بخش سنگر، بخش خشک بیجار و بخش لشت‌نشا. فکر کنم بخش چیزم هست طرف پیر بازار، بخش پیر بازار، من باز مطمئن نیستم. منظورم که شهرستان رشت شامل چند تا بخشه. اینکه لشت‌نشا و خشک بیجار دو تا بخش جدا هم همسایه هستن، ولی دو تا بخش جدا. من اشتباه گفته بودم. یکی از دوستان یه خورده شاکی هم شده بود، خواستم اصلاح کنم، ببخشید.
اشتباه لفظی بوده، این دوستان کامنت نذاشتن من اصلاح کنم. بعد از 1 سال برای من نوشتن. مهم اینه که همشون تو گیلانن، همشون زیبان، همشون هم واقعا دوست داشتنی. من یادم رفت این قبل چیز بگم، اگه ولاگ اون رانندگی ما رو دیده باشین، خشک بیجار به دشت نشابه رشت دیده باشین، اون سر اون پیچه که قبل اون سرا یختراشیه، یختر بهشتی که به صورت سنتی میتراشن. فرزاد الان سرد نمیاد دیگه، فصل آبوره و دلار، بهان نارنج و سکنجبین، این دوتا طعم مختلف، من این دوتا هم براتون ترکیب میکنم. اگه مسیرتون به این سمت خورد یا خاصی به نظری، به نظرم یه سرطه ریزی بکنین. حالا ماجی چاکر ما رو شناخت. یه تجربه قشنگ و جالبی. البته بعضی جا هم تو بازار انزلی اینا هم هست، ولی اینجا دیگه همیشه دائمیه. خیال راحتت میتونی بگی که اینجا همچه هستن. با خانواده بیاین حتما بخورید، خیلی یه چیز متفاوت با اون یختر بهشتای بازاری دستگاه هست. امروز راهپیمایی تراکتور هست. امروز به خاطر شیوع آنفلانزا مدارس ابتدایی تعطیل. هیچ خبر ما رو زیر نکنید. قرار ما بریم تا الان اولین شهر خشک بیجاره، بریم تا دشت نشا بازار رو فیلم بگیریم، بعد دوباره بعد بازار بریم کوچه اصفهان که من باید برم رشت، برم خانه. من 60 تا دارم میرم دوستان. این جاده فکر کنم 80 تا باید باشه، تابلو بهتون نشون میدم. یعنی دوستان اگه چه سرعت میری اینجا جاده چیز 80 تاست، من 60 تا دارم میرم، چه عجله‌ای هم ندارم. این سر سرعتگیر زده 60. کارگران مشغول کارن، پیاده عابر پیاده 60 تا منطقه مسکون. کلاً 8 تاست با جاده 80 تا. کلاهچا چند تا ولاگ رانندگی آماده ارسال داریم یا آخر ماه میلادی ما یه خورده این ولاگای بازدید رو میذاریم، یه خورده درآمد میانگینش بره بالا. خاصی واقعا نمیده. بنزینم شده 5000 تومان. من دیروز رفتم بنزین بزنم، کارت سوختار از اون جایگاه جمع شده، یعنی کارت سوخت نشته باشی بنزین نمیتونی بزنی، اصلا کلا نمیتونی بزنی که 5 تومانی هم بشه. بعدش خیلی چیز مسخره هم گذاشتن، هر ماشین رو بفروشی کارت سوختت باطل میشه. این واقعا خنده داره، این روشو نمیشه کلا بکنم 5 تومن. یه سری قوانین مسخره گذاشتن، مثلا ماشین صفر کارت سوخت نداره. یا که این سمت یه جاده زده سمت برکاده و جیرسرا و حسن آباد، میخوره به جاده لایجان رشت، جاده فریه که این جاده رو به موازات شرق گیلان تقریبا 4 تا جاده رد میشه. 4 تا. یکی جاده انزلی به کیاشهره که سمت چپ ماست الان، یکی این جاده ماست که داریم میریم اینجا مال ماست، یه جاده رشت به کوچه اصفهان و چیز اون که تقریبا اون اصلی تره به شرق گیلان، یه جاده هم از سنگر و جاده سنگر میخوره به اسمش یادم
سیاکل از اون ور میخوره به لایجان، باز میشه به شرق ایران. پس 4 تا جاده ما تو این مسیر داریم. ما داریم یکش، این هم خشک بیجار، این ورودی خشک بیجاره. خشک بیجار میدونی یعنی چی؟ بیجار که خوش شده دیگه. من نمیدونم داستانش چیه، وجه تصمیهش باید این باشه، ترکیب دو کلمه. مردم ساده و خیلی باحالی داره. تو بازار بلاگ بازارش میبینی قشنگ میبینی اصالت ایران، مثلا مغزش میزنه بیرون. آشخانان شانزالیزه آمده، اینا قدم میزنن. ما که بهت نمیرسیم ولی دیشب رشت بعد از مدت ها من بارون دیدم، ولی تقریبا 2 ماه میشه من بارون ندیده بودم. بعد از 2 ماه بالاخره آسمون ترکید. البته دوشنبه به بعدم باز بارون گرفتن، ولی واقعا دیگه پاییز بدون بارون داشتیم. دیروز جاتون خالی رفته بودیم حل رودخانه پاییزی. جاتون واقعا خالی، خیلی قشنگ بود، واقعا زیبا. همه راهنما میزنن، راهنما اصلا نزنه دیگه حرکت نمیکنه. 3 تا ماشین توی میدون بودن، یکیش راهنما نزد که میخواد بیاد تو جاده، اون 2 تا میخواد بپیچه. آمار وحشتناکه، 100%. این میدون اصلی خشک بیجاره. تابلو زده به سمت لشتنشاه آستانه. دست راست هم میره همون جاده لایجان رشت وصل میشه. این بازار پنجشنبه دقیقاً میدون دیدین، میدون مایه دست چپشه، دست چپ ماست. این دور میدونه. هم خواست ببینم راهنما، نمیدونم این چرا راهنما نزدن. فقط مد اینجا جریمه نداره، نمیدونم راش دوره به دست. اینجا دم میدون یکی داره قدم میزنه، یکی هم بدون راهنما میاد وسط. این میدون میره به سمت زیبا کنار. پیدا که براتون گذاشتم، میدونم فکر کنم امتحان بدم. این تو جاده چقدر ما گاو داریم که اینا میخواد اضافه. ولی خدایش میگم حالا ندارم، تجربه ثابت کرده خانوما بیشتر راهنما میزنن به نسبت تعداد راننده‌های خانم کمتره. یه خورده بیشتر دقت میکنن خانوما، نه اینکه خوب رانندگی کنن، دقت میکنن. دقت کردن با خوب رانندگی کردن. الان مثلا شما این ام وی مثلا در نظر بگیرید، من نمیدونم چرا از اون فری اومد اون وقت تو لاین 2 داره گاز میده. من و بغل من و یه ماشین دیگه بودیم، یعنی ما تو لاین بودیم داشتیم میومدیم، نمیدونم چون اومد پای تو پمپ بنزین اومد راه ما رو بریده.
یه اولاغی پیدا میشه که در قوانین نمی گنجه. بیا بعد یه اولاغی میره، دوستا اولاغ دیگه هم یاد میگیرن. یه اولاغ دیگه هم داره میره، یه 200 اولاغ اومدی میومدی ما خودمون بدتر باشید تو بگی برو اومد. دوستان این نیسان میبینی، نیسان هرچی بار زده ازش فاصله بگیرید، اصلا به نیسان نزدیک نشین. من چندین صحنه دیدم که یارو لوله و تخته و اینا در رفته افتاد تو شیشه عقب. ولی نیست. این روز من رفتم، پنجشنبه بود یا رفتم چاف برای ولاگ پره ماهیگیری، پره صیادی. برگشت سر ظهر بود. من این گوشه آروم برم کسی خواست برم 60 موقع برگشت بود. مثلا من داشتم میرفتم، یه پرایدی ام بی ام جلوی ما هست، یه خورده مثلا به من نزدیکتر، جلوش هم یه دونه شمیری فکر کنم بود، داشت میرفت جلوتر. اون یه پراید نمیدونی راهنما نزد، اون یکی هم قراره بیا راه ما رو ببره. میاد نگاه میکنه ما داریم میایم، نیم کلاژ میاد بزنه. یه ام بی ام راهنما زد، بهتون تبریک بگم. پرایدی بوده که چاله چوله رو نزنه، البته سرعت هم نداشت. ما داشتیم یهو رفت اون لاین، پیچیده کمری داشت میرفت تو سبقت، این رفت تو سبقت، اونم پیچید اومد. نه راهنمایی نه هیچی، فکر کرد میخواد مثلا بپیچه تو فری. ما هم همچین فکر کردیم به خیال اون پراید جلوی من، و من شروع کردیم سرعتمون زیاد کردن. نکنید دو تا چاله رو میخواست رد بده، چاله هم نبود، چاله چوله بود تقریبا، چه ریزی بود. یهو برگشت باز تو همین لاین، نزدیک این پراید هم بهش بزنه. یعنی واقعا من نمیدونم یه آدم چقدر میتونه احمق باشه همچین کاری بکنه بدون راهنما. تو بری اونور دوباره برگردی، اونم واسه رد کردن چند چاله چوله یا ترمز بزن، نزدیکو بزنه به 2 نفر. اینجا اسمشون باله، حاجی بوزایه، معنیش من نمیدونم. فکر کنم جلوتر هم برادر بوزایی و داداش بوزایی هم چیزی. این دوستان خشک بیجاری اینا هستن، برام ببینیم معنیش چی میشه. بوزایی یعنی چی؟ ما جنوب بودیم هم خدمتی داشتیم، بوازار بود فامیلیش، البته مال خوزستان بودن، فامیلیشون تقریبا عربی بود. بوازار نمیدونم به این ربطی داره یا نه. قشنگ صبح پاییزی، شب بارون زده، میبینین زمین شبنم هم نشسته. ما حالا 70 تا هم نمیریم، تقریبا 65 تا داریم میریم. چون لوبیا و برگ سیر میفروش. فرمونش میزنه، میره سمت راست، هی میاد سمت چپ. یه تشکری هم این وسطا بکنیم از دوستانی که همیشه به ما محبت داشتن، لطف داشتن، همیشه کامنت میذارن، به جز اون 2 تا عزیزی که در ولاگ نذاشته میگن فلان ولاگ بذار، مطمئنم تا اینجا نگاه نمیکنن که بگم باز چی گفتی. مطمئنم
از بقیه تشکر ویژه میکنین، به آن نگاه میکنین، توجه میکنین، زحمت‌های ما رو میبینین. برای شما ولاگ میگیریم، خواستیم برای خودمون بذاریم که تو هارد خونمون میذاشتیم. ساعت 8:55 ماشین نمیاد، ما بریم تو سباعت. جاده شو بکنم 100 سالی هست میخوان عریض کنن. واقعا جاده بدون بولوار خطرناک، حتی داخل شهرش هیچکی رعایت نمیکنه، هیچکی. خودمون هم شامل اون هیچکی هستیم، ما خودمون رو استثنا نذاشتیم. دوستانم چند بارم گفتم من خودم رانندگیم نه 20 نه 20 رانندگی میکنم، خودم بچه همینجا. به هر حال سعی میکنیم جون دیگران یه خورده اهمیت بدیم. فقط ننویسیم خب خودت اونجوری رانندگی میکنی اینجوری رانندگی میکنی. ما خودمونم درستابی رانندگی نمیکنیم، ما کلش تو گوشیه رانندگی میکنیم. یک کله میره پایین میاد بالا، مشخص. یه آقایی بود رفته بود سوئیس، کوچه اصفهانی بود. حالا بخاطر این دلیل ما با هم صحبت شدیم. راننده کامیون بود. گفت یه 3-4 سال اونجا موندم، اقامت گرفتم برگشتم. گفتم چرا اونجا زندگی؟ گفت والا من 40 خورده سالش بود، گفتم 48 سالش بود. راننده کامیونم. من هر جا گیر بیارم پارک میکنم، هر جا دوست دارم رانندگی میکنم. گفت اونجا چپ و راست من جریمه، انقدر دیگه من جریمه شدم خسته شدم. نمیتونم 40 خورده سالگی با فرهنگ اونا یه خورده کنار بیام. اقامت گرفتیم برای بچه‌هامون، دوست داشتن برن. ما خودمون برگشتیم همینجا ما رو دفع کنن. یه خوردم فکر کنیم میفهمید دیگه. آره دیگه مثلا ما همه چیمون به همه چیمون میاد، اما دور هم جمع شدیم یه سری قانون گریز رعایت نکن دور هم داریم کیف. اینم ورودی شهر لشتنشا. این شهر من واقعا دوست دارم، حس خوبی از این شهر میگیرم، با اینکه شهر بزرگی هم نیست، شهر کوچیکیه. مردمش بالن. حالا ما میریم سمت بازار، من ولاگو قطع نمی کنم. میریم سمت بازار، ولی در کل باید کوچه اصفهان دست راست بریم. ما ادامه ولاگو بعد از بازار میذاریم براتون تا کوچه اصفهان. به این میچسبونیم شما حالشو ببرید. همه راهنما میزنن، همه. اصلا تو بگو فقط من راهنما نمیزنم دیگه، بقیه همه اهل راهنما و خدا پیغمبر رو رعایت کن. راست اینجا شهر واویشگاه هم هست، واویشگاه خوش لشتنشا واقعا معروفه. یه طرف هست
تابلو یه طرفه ندیدم. تمثیل این بازارشه بچه ها. بازار ماشین اینجا پارک کنم براتون ولاگ بگیرم. اینجا حال گیر بیاد. سلام مجدد دوستان عزیز. ظهر دیگه نزدیک ظهره دیگه، چی بگم، ظهر پاییزیتون هم بخیر باشه. ساعت 10:42 است. ولاگ بازار رو گرفتیم، جاتون خالی. یه آب نخودم زدیم برای صبحونه. دوست داشتیم اون ولاگ رو نگاه کنید تو پلیلیست شهر دشت نشا براتون میذارم. الان که دشت نشاییم داریم این به سمت کوچه اصفهان. ساعت هم 10:43 یه خورد ترافیک بود. 20 دقیقه از وقت ما تلف شد. اینم اول جاده دشت نشا به کوچه اصفهان. خانوم داره یاد میگیره. خدا معلوم دو دستی فرمانو چسبیده. اونگاه دیگه به بولوار چرا میچسبین؟ همه برای چراغو بمزن. یه حرفی راجع به خانوما میزدم رانندگیشون. اون شما بل کنید. اون حرف کنسل. پشیمون شدم. این جاده هم یه خورده جاده خطرناکه. اینجوری مدرسه رد شدیم، شاید من حواسم نبود رد نشدیم. مدرسه مرحوم پوررضا، خدا رحمتش کنه، خواننده سریال پس از باران دشت نشایی بودم. من قبلشونم توی تازه آباد قطعه هنرمندانه. ولاگ تازه آباد ما رو اگه ببینین آخرین پنجشنبه سال 1402 رفتم براتون فیلم گرفتم. اون تو قطعه هنرمندان من دیدمش. جای گیلان، خب بدون روتی میگه هر جای گیلان دیدین یه دونه بولوار این وسط نیست، بدون آمار تصادف اونجا زیاده. حالا هر جا بخواد باشه، مخصوصا تو شب، چون هیچکی رعایت نمیکنه، نه موقع دور زدن نه موقع سبقت گرفتن و سرعت، و تو تاریکی مخصوصا شب معمولا اینجا تصادفای سپر به سپر نمیشه. اینجا جرحی و فوتی میده، اینجا سرعت میدن. من مثلا 70 تا دارم میرم، میخوام فیلم نگیرم تا 80 تا 90 تا میرم. 80 تا 90 تا سرعت کمی نیست. حالا بماند که بعضی 80 90 تا براشون خود تعریف نشده. راجع بازار بگم، بازار خیلی واقعا، من این بازار رو گفتم، این بازار واقعا یه بازار باحالیه، یه کاسبای باحال، این فضای باحالیه. من
خیلی خوشم میاد بازار لشتنشا. هم شنبه بازاره هم سه شنبه صبح تا ساعت 8 گفت دیگه اوجشه تمام میشه. بازار مرغ جوجه هم براتون فیلم مرغ جوجه هم داره کنارش، براتون تمیزم میکنم. میوه هم میانگین بین 80 تا 120 اینا قیمت. سیب زمینی 50 میپریم، حواسم نبود. گوجه خیارم بوته 60 تومن 70 تومن. عزیز طبیعت میان تو بومی هم هست. ما دیروز همین گفتم دیروز رفتیم قلعه رودخان بلاک 72 واف، فکر کنم مال محمود آباد باشه. قشنگ همون طرف عوارضی اون پلیس استیشن میرفتیم لیوان یه بار مثلا این کاغذی ها رو همینجوری پنجره انداخت پایین. این حالا بومی شماله دیگه، ما بهش میگیم بومی. بومی خودش رعایت نمیکنه. دیروز صبح هم داشتیم می اومدیم اون فیلم نبود، یه مزاتری بود، پاکت سیگار سیاه نمیدونم میشه اسپلک نمیشه میگن، همه از شیشه پرتاب کرد بیرون. این هم پلاک رشت. ما نمیگم بومی ها رعایت میکنن 100%، همه جا نخاله هست، ولی تو رو خدا آشغال نریز. یه پلاستیک با خودتون ببرین، این چه سنگینی هم نیست. صندوق عقب جا میشه. چقدر مگه زباله تولید میکنید 2-4 ساعت؟ طبیعت نمیتونه حذف کنه، ولی بیارید بندازیم پایین، رعایت کنید. فرهنگ رو از خودتون شروع کنید. مثلا بچه‌تون ببینی یاد بگیره. این کف پای من یه پلاستیک زرد گذاشتیم که آشغال ریخته. به بچه‌م اجازه نمیدم آشغال بریزه. به بچه‌م یاد میدم که اونم به بچه‌ش یاد بده. فرهنگ ایجاد بشه، از خودمون شروع کنیم. یا مثلا به حال بچه شیرین و عزیز خودم بچه دارم، مطمئناً احتمالاً شما هم بچه دارین یا بچه دار میشین، میدونین بچه چقدر برای آدم عزیزه. بچه‌ای که انسان رانندگی رعایت نکنه و حال خب میگم عزیزه، هر مشکلی پیش بیاد اینکه شما خودت رعایت نکنی، خودت سرعت بری، خودت دقت نکنی، حواست پرت باشه، انتظار داشته باشی که بچت رعایت کنه، همچین چیزی نیست. نگاه میکنی تو چی کار میکنی، حرفات زیاد محل نمیده، رفتارتون نگاه کن. همه همینجوری هم مردم رفتارتون رو نگاه کن نه حرفاتو. سعی کن از همین امروز استارتو بزنی، یه راهنما بزنی، حق تقدم رو رعایت کنی، میانگین سرعت 80 تا 90 تا. سر پیش مثلا سبقت نگیری. چقدر تراکتور زیاد شده. روز خاصی هم نیست، ما تو جاده خیلی تراکتور دیدیم. فکر کنم مأمور
نامحسوس. این داستان کنترل نامحسوس رو براتون میگم تعریف کردم. من تو کرمانی لایجان داشتم میرفتم، موقع پراید داشتم یه خورده کلم هم باز داشت. بعد یه دونه کنترل نامحسوس داشت، دو تا داشت لایجان. الان خیلی وقت ندیدمش. یه دونه رونیز بود، رنگش یادم نیست. رونیز شاسه بلنده. یه دونه رونیز بود، یه دونه پروتون مسی رنگ. رونیز هم فکر کنم اونم مسی بوده، این چیزی ذهنم نمیاد. هیچه من داشتم 95-100 تا میرفتم تو کروندی. دیگه چراغ میزدم برو کنار دیگه، برو رفت کنار. من کنارش رفتم چون نگاه میکنم کیه، دیدم کنارش نمیشه کنترل نامحسوس شهرستان لایجان. بعد یارو شیشه داد با این گفت چه خبره؟ من تو هم مخلصیم تکیم داشت. یه بارم داشتیم از جاده تهران می اومدیم اسکندوام، جاده چالوس. دونه کنترل نامحسوس افتاد جلوی ما، ولی چراغ ترمز نداشت. هرچی بهش چراغ میزدیم برو کنار دیگه، چراغ ترمز نداریم. نزدیک عوارضی زد کنار، دیم روش کنارش نمیشه کنترل نامحسوس. خود چراغ نداشت، چراغش خراب. اسم محله اینجا رو من نمیدونم، ولی چیزش اینجا معروفه دیگه، عرقیجات گیاهیش مخصوصا کشمشش معروف. یکی از دوستان بود، دندانپزشک بود. شب رفتیم پیشش موقع دانشجو، یه پراید داشت، تازه خریده بود. رانندگیش هم اینجا کوچی کوچ. ما به مرغی که میخواد مثلا تخماشو جوجه کنه میگیم کوچ. یه خورده کرچ یا کوچ یه خورده نرمال نیست، مثلا کج را میره، حال نداره. مثلا چیزی کسی میگیم کوچه، یعنی رانندگی دست فرمونش خوب نیست. نگاه کن برید این یارو کوچه یا کرچه، یعنی اینکه زیاد دست فرمونش خوب نیست. داشتم میگفتم اومدیم اینجا بریم اینجا عرقیات گیاهی بگیریم. تو ویل کن ساعت 11 میشه مجبوریم ما زمستون. نه بچه ها میخوام بیام. هیچ اومدیم اینجا، ما اینجا بلد نبودیم موقع. صحبت 15-16 سال پیش هم گفته. اینجا اومدیم توی روستایی رفتیم این ما رو خفت میکنم. من خودم برای مشروب نیستم، اونایی که میخوردن میگفتن عجب چیزی. از همون موقع فهمیدم که اینجا عرقیجات گیاهیش خوبه. ما الان به میدون رسیدیم که میره به طرف این کمربندی کوچه اصفهان دیگه، میره به سمت رشت، سمت راست مستقیم میره کوچه اصفهان، سمت چپ هم میره به سمت لاهیجان. ما مستقیم بریم براتون فیلم بگیریم، از اون خروجی بریم. اینجا یه خورده باید احتیاط کنیم، اینجا یه خورده مردم نمیدونم درست حق تقدم ما اونوری موقع که تو میدونیم حق تقدم با ما میشه دیگه. ورود کامیون اینم ورودی کوچه اصفهان از سمت کمربندی. بریم تا مرکز شهرش، ولاگو دیگه تمامش کنیم. قبلا بازار مرغ جوجه همینجا بود، دست راست ما میاجی پرتغالی است، برچین 55 تومن قبلا اینجا بود. ولاگ سنگر هم براتون میگیرم، کوچه اصفهان به سنگر رو قبلا گرفتم، همین
پلیلیست سنگر و کوچه اصفهان اینا هست، ولی میام براتون یه جدیدترشون میگیرم اینجوری براتون اطلاعات عمومی براتون میباره اینجوری براتون اطلاعات عمومی دور رو گوهر میریزم استفاده کنم. یه سلام عرض کنیم خدمت آقا مصطفی عزیز، مصطفی علیزاده. به کوچه اصفهان میگن کوچی اصیل. من هر ولاگی از کوچه اصفهان میذارم، من خودم میشون نگاه میکنه برای ما کامنت میذاره. علاقه شدیدی به کوچه اصفهان داره، شهر عرقیات گیاهی. سلام میکنیم مصطفی، جای شما خالی، همشریاتون هم رعایت نمیکنن، حواست باشه. یک شنبه بازارشو من هفته پیش اومدم فیلم گرفتم براتون، حالا هوای پاییزی، دوست داشتین نگاه کنین حتما. مرغ و جوجه‌شو آماده کردم، ان شاءالله فردا میذارم. بازار مرغ و جوجه، بزرگترین بازار مرغ و جوجه گیلان، خداییش هست، از این بزرگتر دیگه ندارد کسی. من میدون ساعت کوچه اصفهان. بازار هفتگی ها نگاه کنیم، این قصابیه هست. این خانومایی که سبزی محلی میفروشن تو همین کوچه دست چپ. یه بازار از این میدون الان شما مثلا دور با بزنید دست چپ دوباره برید، یه بخشش هم میدون دست راستتون. مای فروشا و میوه‌جات و اول ولاگ میبینین دست راست. کوچه اصفهان هم که جزء شهرستان رشت دیگه، مرکز بخش کوچه اصفهان. نصف کشور این حاجی با موتورش آلوده می‌کنه، سیاه شدیم ما بریم به سمت راست. این پرایی داره، چرا تا روغن سوزی داره؟ گوشی گرفته دور میدون. سمت چپ میره سنگر، مستقیم سنگر بود، ما میریم سمت رشت. هم خوب پارک کنی حاجی، اون وسط رو وایسادی. سیاه مسافره. خاطر مسافر دیروز نزدیک بزنم به ما جاده فومن به رشت، یه مسافر دور دیدم دوتا همینجوری زدن تو لاین سرعت داشت میرفت، زدن رو ترمز. یکیشو مسافر داشت میگرفت، اون یکی برای اینکه نزنه اومد تو لاین سرعت دوباره. یعنی ما دو طرف نزدیکو بزنیم بهش، فقط به خاطر یه مسافر. 20,000 تومان بود، 30,000 نه 40 تومان نه 100 تومان. دیدم که تا آخرین لحظه راهنما است. دوستان این ولاگو تمامش میکنیم، امیدوارم که لذت برده باشین. ببخشید غور زدیم، رانندگی خدای شما بیاد اینجا من بشینید اینجا، این چه ارسی بخورید، خوش میدین شما. حالا من رعایت میکنم، جا خانواده نشسته. امیدوارم که لذت برده باشین. لایک، کامنت، حمایت فراموش نشه. یه ولاگو دیدید تصویر میبینید داره میاد همینجوری. روزتون بخیر باشه، همتون رو دوست دارم. پیله اولاغ هست دیگه، خلاف نیست. اینم کهربندی به سمت لاهیجان. الان خلوت. همتون رو دوست دارم. ما راهنما بزنیم و برگردیم به سمت